4مین روز سفرمون سحر هوا صاف بود و موقع طلوع خورشید نور زیبایی روی برفا افتاده بود. تنهایی رفتم بیرون برای عکاسی. دلیل اصلی تعویض کمپ و انتخاب این کمپ به خصوص که بیش از 5 کلبه کوچک نداره، به غیر از این که میخواستم تنوع در مورد کمپ هامون داشته باشیم، این بود که کمپ متعلق به یک خانواده سامی است. سامی ها که مردم بومی شمال سوئدن، کارشون عمدتاً جنگلداری و گوزداریه و این کمپ در یک مزرعه گوزداری درست شده و برای همین آدم میتونه به راحتی و از نزدیک از گوزنهای شمالی دیدن کنه و حتی بره در میانشون و بهشون غذا بده. نسل گوزنهای شمالی که کاملا وحشی باشن، به خاطر شکار بی‌رویه آنها تا اواسط نیمه دوم سده 1800 میلادی در سوئد و فنلاند از بین رفتند. اواخر سده 1800 یک سری اقدامات برای حفاظتشون شد و از 1915 میلادی کاملا محافظت شده هستند. امروزه به طور عمده سامی ها ازشون مراقبت میکنن و کوچ آنها رو در کوهستان ها با موتور برفی، ماشین برفی و هلیکوپتر کنترل میکنند. خرج و درآمدشون از فروش گوشت، پوست، شاخ و استخوان گوزنها تأمین میشه. بعد از برنامه گوزنها دیگه از این کمپ رفتیم. کار بعدی بازدید از موزه هوای آزاد سامی هاست که آدم میتونست تا حدی با روش سنتی زندگی سامی ها آشنا بشه. بعد از اونجا راه افتادیم رفتیم به طرف کمپ بعدی در یک ده سام‌نشین در دامنه کوه. این جای جدیدی که می‌خواستیم بریم حدود 70-80 کیلومتر از کمپ قبلیمون فاصله داشت، اما با توجه به شرایط زمستانی جاده و خطر عبور گوزن از میان جاده مجبور بودیم با سرعت کم رانندگی کنیم. اینجا در انتهای جاده ماشین رو است. ماورای اینجا دیگه فقط کوهستانه. در این ده کلاً حدود 20 خانواده سامی زندگی میکنن. چند تا از اونها بازنشستن و چند تاشون کارشون گردوندن این کمپ هست. بقیه‌شون هم به جنگلداری و گوزداری مشغولن. این دهکده و دریاچه‌ای که بغل دستشه کاملا توسط کوهستان محاصره شده. در حال حاضر اون دریاچه کاملا یخ زده
و مثل کوههای اطراف پوشیده از برفه و این گوزنها روی اون در حال گردش هستند. اون شب هم هوا صاف بود و اگرچه به نظر نمی رسید فعالیت خورشیدی در آن روز آنچنانی بوده، من میخواستم امتحان کنم ببینم میشه دوباره شفق قطبی رو دید. هوا که معمولاً در اونجا رکورد سرما در سوئد رو داره، اون شب بیش از حد سرد بود و همسفرهام اصلاً از کلبشون بیرون نیومدن. من تنها رفتم بیرون. در تاریکی مژه‌هام یخ زده بود، سپایم از سرما، چفت‌ها و پیچ‌هاش یخ زده بود، دست‌هام هم با وجود 2 دستکش از سرما تقریباً بی‌حس شده بود. سپایه رو نتونستم درست فیکس کنم و سعی کردم دوربین و سپایه رو با دست نگه دارم. طبیعتاً عکس‌های اون شب خوب در نیومد. صبح روز بعد در رسپشن کمپ بهمون گفتند که دمای دیشب منهای 23 درجه بوده و درست شب قبل از این که ما به این کمپ بیایم هوا منهای 30 درجه بوده، ولی رکورد سرما در اونجا و در اون ماه منهای 37 درجه بود. شانس آوردیم ما اون شب‌ها اونجا نبودیم. خب خیلی ممنون که لطف کردین و این ویدیو رو دیدین. اگر ویدیوهای 3 روز قبلی این سفر رو ندیدین میتونین اونها را هم در همین پیج ببینین. اگر لطف کنین یک کامنت بگذارین خوشحال میشم. تا ویدیوی بعد سالم و تندرست باشید.